با درود بر شما هموطنان گرامی و بزرگوار، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید را اجرا میکنم. امروز روز جمعه است، 16 می 2014، برابر با 26 اردیبهشت 1393 و 16 رجب 1435. در روزهای جمعه مدت یک ساعت نیم خدمتتون هستیم. امشب دو مهمان داریم. خانم تارانی رو که به کار یاد میارید که مهمان برنامه ما بودن، بانوی بزرگوار در واقع لطف کردن، بزرگواری کردن و حاضر شدن که کوتاه مدتی تحلیل اخبار در واقع اپوزیسیون رو و اتفاقاتی که در ایران افتاده است رو بر عهده بگیرن که امشب خدمتشون خواهیم بود. و مهمان دیگر ما آقای منبینی هستن که قبل از این هم مهمان این برنامه بودن که بیوگرافیشون رو خدمتتون خواهم خواند. اما قبل از این که بنده وارد مطالب بشوم، میخواهم عرض کنم که در واقع دیروز ما در خدمت دوست گرامی آقای بروجردی رفتیم پیش یک پزشک خانمی بودن. به محضی که وارد شد این خانم دکتر گفت شما خیلی خسته اید، چه ساعتی میخوابید؟ گفتم 6:30 7:30 صبح اینها. خندید و گفت نه، شما بایستی حتما ساعت مثلا 12:01 بخوابید. این هستی دیشب ساعت قریب 12:01 به اطلاع کامران رسونم. کامران جان امشب دیگه نشستن و کار کردن نیست، بخوابید. بنده رفتم که بخوابم، ساعت 2 صبح بود، 4 صبح بیدار شدم و نمیستم چیکار باید بکنم. ایشون که خواب بنده بیدار را میرفتن و بعد زنگ زدم به یکی از نزدیکانم در آمریکا. یک مطلبی گفتن که شگفت‌انگیز بود. گفت آقا شنیدی مصاحبه آقای مصباح یزده و بازجو در باب تجاوز به زندانیان که گفته است چنین و چنان؟ و انقدر این سخن ناهنجار و هولناک و عقب افتاده و حیوانی بود که بنده دیگه تا ساعت 10 صبح فقط راه میرفتم اینجا و فکر میکردم که آیا در هیچ جامعه چنین چیزی میسر هست واقعا؟ آیا غیر از بر ما ایرانیان بر بروز هیچ ملتی میشود چنین تأخیری رو روا داشت؟ به نظرم نرسید. و بعد از عجایب روزگار این که یه تعدادی یادداشت در باب شاهنامه من گم کرده بودم، همون حدود ساعت 10:30 صبح دنبالش میگشتم. بعد این یادداشت‌ها رو پیدا کردم، دیدم ایداد بیداد اینها رو اون دوست محترم ما که بود یا فوت شدن که ما ایشون رو سید خطاب میکردیم همزمان که اتفاق افتاده بود گفته است و من نوشتم و من برای شما امشب این بازجویی در واقع مصاحبه آقای مصباح یزدی رو برای شما میخوانم، شما قضاوت کنید ببینید آیا هیچ جامعه‌ای در جهان مورد چنین تحقیری میتواند واقع بشود؟ اساسا چنین چیزی میسر هست؟ خود شما قضاوت کنید. خب سوال از کنم، تاریخش هم همون بعد از ماجرای جنبش سبز بود و اون جریانات که مطلع هستید. بله در سال 88. خیلی خوب، اینجا یه عده بازجو و شکنجه‌گر میره من سراغ آقای مصباح یزدی و با ایشون گفتگو میکنم که آیا اعتراف گیری تحت فشار و شکنجه روحی و روانی اعتبار اسلامی دارد؟ میگوید بله، هر کسی با ولایت فقیه مخالف کند از هر وسیله میشه علیه او استفاده کرد. بعد سوالات دیگری هست، استفاده از مواد مخدر و افیون و داروهای دیگر برای اعتراف جایز است؟ میگوید که بله، همونطور که گفتیم علیه ولایت فقیه
هر کسی که کاری بکند هر بلا میشه به روزش آورد. یکی از اینها جسارت بیشتری به خرج داده میگوید که آیا بازجو میتواند به زندانی تجاوز کند، تجاوز جنسی بکند که اعتراف بگیرد؟ آقای مصباح یزدی میگوید احتیاط واجب است. البته سید تونتون گفته، من تونتون دارم نوشتم، بعضی جا خط خودم نوشتم بخونم، سعی میکنم که یه جوری یه معنی از بعضی اینا استخراج کنم. مصباح احتیاط واجب است که قبل از این کار حتما وضو بگیرد و هنگام عمل ذکر بگوید. اگر زندانی زن است هم از این سو و هم از اون سو دخول اشکار ندارد، که نامش در بطه بنده نمیبرم اینجا، خود شما میدانید مقصود چیست، و میگوید بهتر است در محل بازجویی کسی دیگری نباشد. اما اگر زندانی مرد است احوت آن است که عرض کنم که در حضور دیگر بازجویان دخول صورت گیرد. یعنی مرد باشه و غیر احتیاط در حضور دیگران تجاوز بکنند به مرد متهم. سوال 4، اگر زن زندانی حامل شود تکلیف چیست؟ آیا اون فرزند حرامزاده است؟ جواب، فرزنده میگه فرزند ضعیفه که مخالف ولایت فقیه هست مطابق نص قرآن مجید در هر صورت حرامزاده است. و اگر از طرف بازجو بچه دار شود و چه از طرف بازجو باز شود و چه از طرف شوهرش، اما اگر بازجو فرزند طفل متولد شده را گردن نهد، بنابر احتیاط واجب طفل حلالزاده و شیعه اثناعشری است. سوال، آیا تجاوز جنسی در زندان بر مردها و جوانان و پسران جوان لواط محسوب نیست؟ جواب خیر، چون زندانی بدون میل و رغبت به اون تن در داده است. البته اگر جوان مفعول را خوش آمده باشد احتیاط مستحب آن است که دیگر اون عمل تکرار نشود. سوال، تجاوز به دختران باکر در زندان چه حکمی دارد؟ آقای مصباح یزدی آیت الله العظما میگوید که اگر قرار از زن را اعدام کنند برای بازجو به اندازه یک حج تمتع ثواب دارد و به همان اندازه بر گناهان دختر افزوده می شود. اما اگر زندانی قرار نیست اعدام شود به اندازه زیارت کربلا ثواب دارد. حالا شما فکرشو بکنید در کجای جهان می شود چنین چیزی رو گفت و چنین چیزی رو منتشر کرد. سوال مهمتر که پیش میاد این است که حالا ما نسبت به این آقای مصباح یزدی چه می اندیشیم؟ شما چه اندیشیدید؟ حتما بسیار خشمگین شدید، حتما بسیار در ذهن شما عرض کنم که بیشتر اکثر شما عزیزان گذشته است که عجب مرد رذلیست، عجب آدم پستیست، در حالی که این آقا در واقع میتونم بگم که ملا و آخوند معتقد به اسلام هست، هیچ تقصیری متوجه این آقا نیست، این سنت حضرت رسول اکرم است. این اعراب خدمت شما عرض کردم بارها، آقا متناسب با اون سنت قبیلگی که اگر یک کسی یک ننگی رو مرتکب می شد حیثیت همه قبیله می رفت، چون قبیله مثل یک واحد بود که هر که در واقع از مردان و زنان ساخته می شد، سلول های یک قبیله مردان زن. اگر افتخاری نصیب یک مرد و یک زن می شد در قبیله افتخار همه بود، اگر ننگی در واقع به وجود می آمد یا یک کسی کاری می کرد ننگین، این ننگ بر همه قبیله بود. بنابراین هم مواظب بودن که کارهای زشت مرتکب نشه. مردمانی گردن فراز بودن، آقا من به شما عرض کردم فضیلت زیاد داشتن، بعد که جبرئیل آمد از سوی الله مدینه گفت که آقا شما هر که با شما مخالفه
و با جنگ کردین زناشونو ببرین ریپ بکنین. واقعی میگوید که خب این عربا شرف داشتن آقا، اینها همدیگر رو میشناختن، زنا رو میشناختن که کی زن کیست. اینا رو گرفته بودن زنا رو دست نمیزدن، کرده بودنشون که جای دورش دیوار بوده. اینا حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم تشریف آوردن، گفتن آقا چرا ریپ نمیکنید؟ تا چرا ایستادی نگاه میکنید؟ اینا سخنان من نیست، سخنان بزرگتری مورخ اسلام است. این آقا هم که دیدید که قرآن اشاره کرد، گفت چرا ریپ نمیکنید این زنا رو؟ گفتن رسول آقا ما بابا اینا رو ما میشناسیم، ما میدونیم اینا زنه کی هستن، اینا ناموس مردم هستن، اینا ناموس نمیدونم فلان قبیله هستن، ناموس فلان شخصه، ما به اینا دست نمیزنیم. فرموده است چیزی اینه که خدا، حتی کی هستی که این حرفا رو میزنی؟ چیزی که خدا حلال کرده بعد شما دست نمیزنید. یا علی رو بگید دستور داده ریپ بکنن زن و مردم. بنابراین هیچ گونه گناهی متوجه این آقای محترم نیست. این آقا یک همچین فکریه‌ای رو خودش ابداع اختراع نکرده، آقا از قرآن گرفته و رفتار رسول. طرفداران حکومت اسلامی بدانند این چیزها رو اگه نشنیدن. حکومت دینی یعنی همین. گفت بعد از این که فرمودن که حلال است و اینها، دیگه باب شد دیگه، زن هر کسی رو میگرفتن ماشالله دست جمعی. همون کاری که با عرض کنم که دختران زیبای ایرانی اشراف مملکت ما، من نمیدونم واقعا چگونه غیرت یک ملتی ممکن است تحریک بشود. به هر وسیله می شود، اما اگر جنایت و تحقیر توسط دین شد، خاک پای جنایتکار رو توتیای دیده می کنیم. ما که نیامدیم زندگی بکنیم و با شرافت و بزرگواری و گردن پرازی و دلاوری زندگی بکنیم. ما بدهکار اسلامیم و نوکران اسلام و چاوکشان اسلام، هر چه داریم مال ایناست. یه 700 سال غارتمون کردن، حالا از نو 35 سال است باز دارن غارت تو کنه نمایندگان اسلام و از این حرفا میزن. مطمئنم بعضی از مؤمنین خواهم گفت که نه آقا این حرفا نیست، این مشیری هم عجب آدمی است، از خودش اختراع میکنه. تمام اینا مستنداتش هست. کسانی که زن زیبا داشتن آوردن و اون مرد رو شکنجه کردن، سوزاندن صورتش رو که او رو به قتل برسونن که بتوانن به زنش تجاوز بکنن. همه اینها مدارکش هست. اسلام تنها دینی است در تاریخ که همه جزئیات اعمال بنیانگذاران و پیشوایانش اینها ثبت شد. الحمدلله و المنه، همه جزئیاتش در اختیار ماست. و بعد که این کاغذ رو بنده پیدا کردم و به عادت حافظ میکنم خدمتون، یاد قصیده‌ای افتادم در اوج بی اخلاقی در روزگار قرن ششم از جمال الدین محمد ابن عبدالرزاق اصفهانی که شاید بزرگترین شاعر اصفهان بوده است، حالا یا خودش یا پسرش ممکن است این مقام رو داشته باشن، کمال الدین اسماعیل ابن محمد ابن عبدالرزاق اصفهانی، مشهور به خلاق المعانی هم مشهور است که بزرگترین شاعر اصفهان هست. حالا باری این پدر و پسر شاعر بزرگی بودن. یک قصیده دارد با اینکه وقت ما بسیار کم است و با خانم تارانی میخوام صحبت کنیم، من براتون میخونم. عیناً گویی همین جامعه امروز ایران رو جمال الدین محمد ابن عبدالرزاق توصیف کرده است. چند بیت قصیده رو خدمتتون میخونم. میگوید الهزار ای غافلان زین وحشت آباد، الهزار ایران رو گفته ها، ایران امروز رو،
الحزار ای قافلان زین وحشت آباد الحزار، الفرار ای عاقلان زین دیو مردم الفرار. همین کارم سالی 200,000 تا ایرانی میکنم، الفرار از دست دیوان و اهریمنان الفرار. ای عجب ای عجب دلتان بنگرفت و نشد جانتان ملول زین هواهای افن وین آبهای ناگوار. عرصه ای نادل گشا و بقعه ای نادل پسند، قرصه ای ناسودمند و شربتی ناسازگار، مهر را خفاش دشمن، شام را پروانه خست، جهل را در دست تیغ و عقل را در پای خار. مرگ در وی حاکم و آفات در وی پادشاه، ظلم در وی قهرمان و فتنه در وی پیشکار. آخرم در عهد تو این قاعدت شد مستمر، در مساجد زخم چوب و در مدارس گیر و دار. دین چرای تو ضعیف و ظلم چون دستت قوی، امر چون نانت عزیز و عدل چون عرض تو خار. الاخر که چون وقت نیست و ما بایستی که با خانم تارانی صحبت کنیم، چون روی خط هستن. بله، خانم تارانی درود بر شما. درود بر شما آقای مشیری. سپاسگزارم خانم تارانی گرامی که موافقت کردید، بسیار مرحمت کردید، تشریف آوردید که با هم صحبت کنیم. و در واقع شما چون در بطن ماجراها هستید و بسیار مطلع هستید، فکر کردم که تحلیل های شما حتماً به قول معروف آمول منطقه خواهد بود. یه چند خبر من شنیدم، یکی اینکه یک جایزه از سوی کره جنوبی به مادران خاوران داده شده است و به یک شخصیت خارجی اهل بنگلادش. میشه یک توضیحی در این باب لطف فرمایید؟ بله، من هم دوستون به همه دوستان سلام میکنم و از شما تشکر میکنم که این امکان به من دادید. البته من واقعا نمیتونم ادعا بکنم که خیلی مطلع هستم، فقط به عنوان یکی از افرادی که به هر حال در جریان فعالیت های مدافعان حقوق بشر و فعالیت های مدنی هستن، بله در جریان مطالب خبر گرفتم، از جمله اینکه این خبر خوشحال کننده رو داشتیم اخیراً که بعد از رو به فن تلاش برای دادخواهی هزاران هزار زندانی سیاسی که در دهه 60 و سال 67 کشته شدن، این جایزه گوانگجو برای حقوق بشر امسال به مادران خاوران داده شده. البته این جایزه به طور رسمی روز 28 اردیبهشت یعنی یک شنبه در کره جنوبی اهدا خواهد شد و این به هر حال به قول حامیان مادران پارک لاله به نوعی نشان دهنده بیدار شدن وجدان بشری هستش در اونچه که قتل عام هزاران هزار ایرانی بود که به جرم دیگر اندیشی به اون شکل واقعا فجیع کشته شدن تو اون سالها. بله خانم، بله، با کمال تأسف فرماشتون کاملا صحیح هست و شنیده شد که اولی که این رو بنده میخوام عرض کنم، یک عبارت خیلی ساده و پیش پا افتاده است، بانوان ایران هنر بسیار از خود، یعنی لیاقت بسیار از خود به ظهور رساندن در این دوره های مبارزه و افتخارات بسیاری برای جامعه ایران کسب کردند که اینم یکی از اونهاست. و همچنین بنده شنیدم که بعض بانوان ایرانی در بعض جهات تجمع میکنن و کشف حجاب میکنن، یعنی روسری رو بر میدارن که ما خسته شدیم از دست این، عرض میکنم که پوشش سیاه عقب افتاده. و یک چنین چیزی رایج است، چنین خبری شما چیز شنیدید در این باب؟ بله، این صفحه‌ای که اخیراً باز شده تقریباً دو هفته است که به همت مسیح علی نجات توی فیسبوک ایجاد شده، صفحه آزادی های یواشکی زنان ایرانی، واقعاً یک
شروع هیجانی تو سطح فکر میکنم اینترنت و در این دنیای مجازی ایجاد کرده و نه تنها در دنیای مجازی بلکه فکر میکنم تو تمام دنیا. بعد از اینکه این صفحه باز شد تقریبا هر دو دقیقه یک عکس مسیح، من با مسیح صحبت میکردم گفت هر دو دقیقه یک عکس به دست من میرسه که زنان ایرانی نشون میدن که از هر واقعا لحظه ای از هر شرایطی استفاده میکنن تا از اون آزادی که البته یواشکی هست لذت ببرن. این صفحه چون اسمش آزادی های یواشکی بود یه سری اعتراض کردن که اگر آزادی یواشکی باشه که دیگه آزادی نیست، که بله. خوبی نوشته که هیچ چیزی بهتر از همین عکس ها و دست نوشته ها نمیتونه به دنیا نشون بده که این یواشکی ها نامش بله آزادی نیست و ما واقعا خواهان این هستیم که یه روزی این مردم بتونن این آزادی رو در براحتی داشته باشن مثل تمام مردم دنیا بتونن از این حقوق اولیه خودشون برخوردار باشن. این اخبار مربوط به این فعالیت زنان تو خبرگزاری‌های معتبر دنیا مثل بی بی سی، گاردین، فیگارو، اشپیگل و اینا بازتاب پیدا کرد. این سطح واقعا میگم تمام فکر کنم جنبش زنان رو به یه مرحله تازه رسونده. بله. ما فکر کنیم بیشتر از نزدیک 250,000 زن ایرانی توی از این چند زن و مرد ایرانی، البته ما از مردها هم تشکر میکنیم که تو این شرکت دارن و پیام فرستادن برای این صفحه استقبال کردن. خیلی جالبه یعنی از که 250,000 نفر در از دو هفته میگم یا یک صفحه رو لایک کنن و پیام بفرستن، واقعا خیلی میگم یک هیجانی ایجاد کرده. اخیرا نسرین ستوده به این صفحه پیام فرستاد و به هر حال موضوع به جایی رسیده که حتی امام جمعه تهران آقای صدیقی هستش، امام جمعه این هفته گفتش که در برخی نقاط شهر روسری ها رو برداشتن و انواع بیهجابی ها در ماهواره و اینترنت به خانه ها را پیدا کرده و نباید گذاشت که گناه شایع شود. واقعا البته اینا یه حقوق انسانی رو به شهر من بودن رو گناه میدونن. یکی از چیزای جالب ببخشید البته من نمیخوام فرصت وقت شما زیاد بگیرم. نه خواهش میکنم بفرمایید. که یه آقایی برای این صفحه نوشته بودن که عذرخواهی میکنم از این از زنانی که مجبور هستن این آزادی ها رو یواشکی داشته باشن، یواشکی بخندن، یواشکی برقصن، یواشکی زندگی بکنن و در جواب نوشته بودن که ما هم از مردان عذرخواهی میکنیم به خاطر اینکه حجاب رو توهینی به عزت نفس و شرافت مردان میدونیم. خیلی جالبه این بحثا که میگم مردها وقتی بهش فکر میکنن میبینن بله این یک حق طبیعی هر انسانی هستش و زنها اینو به شکلهای بسیار زیبا و انسانی نشون میدن روی این صفحه و میگم نظر خیلی رو جلب کرده. بر اساس اون چیزایی که توی صفحه میبینیم میگم بحث زیادی روی این صفحه میشه و می‌بینین که یواش یواش بیشتر اون جرأت ایجاد شده توی زنا که بیشتر مطرح بکنن که این حق بله. هستش. بله بله خانم راحله، مطالب دیگری حتما هست که بنده مطلع نیستم. میکروفون دست شماست، بفرمایید مگه مطالبی هست که باید بله البته مطالب که زیاد هستش. به هر حال ما با یه حکومتی روبرو هستیم که شما الان در موردش صحبت میکردید واقعا با چه ارزش ها و چه معیارهای جلو میره و طبیعتا ما مدام اخباری دستگیری ها کشتار ها اینها رو میشنویم، ولی میگم این فعالیت های حقوق بشری هم در کنارش وجود داره. روز پنجشنبه 8 می برای اعتراض به نقض حقوق بشر و سرکوب آزادی ها تو ایران یه تعدادی از فعالان مدنی به دعوت گروه همبستگی برای حقوق بشر در بروکسل در برابر پارلمان اروپا اعتراض کردن. این البته خارج از ایران بود، از اروپا بود، ولی باز هم این به نوعی اعتراض خودشون رو به اون برخورد غیر انسانی که با زندانیان سیاسی شده بود و برای رسوندن صدای مردم و صدای دادخواهی با زمین در برابر پارلمان اروپا اعتراض کردن و سخنان مختلفی صحبت کردن و خانم الیزابت دوران معاون پارلمان اروپا هم اونجا صحبت کردن و یه قطعنامه برای ارائه دادن. میگم اخبار زیادی هست ولی به من گفتن که من فقط یه 10 دقیقه این رو فرصت خواهم داشت و فکر نمی کنم دیگه بیشتر باید وقت شما رو بگیرم، ولی به همون شکلی که سرکوب ادامه داره مبارزه هم ادامه داره و من فکر میکنم در واقع این هفته های گذشته ما شاهد خبرهای خیلی خوبی بودیم. میگم این صفحه بله
الان خصوص جنبش زنان فکر میکنم که داره خیلی قدرت میگیره و جنبش های آزادی خواهانه داره بیشتر پررنگ میشه تو کشورمون. خیلی خیلی از شما سپاسگزارم خانم راحله. خیلی خیلی ممنونم که به من این امکانو دادید. خواهش میکنم، هفته دیگه در خدمتتون خواهیم بود. از شما بسیار بسیار ممنونم. هموطنان گرامی، با خانم راحله تارانی صحبت میکردیم که دو هفته پیش هم مهمان این برنامه بودم. خیلی خیلی ممنونم از شما خانم. متشکرم. خیلی شب شما قربون شما. دوست گرامی آقای مامبینی روی خط هستن. خواستم به اطلاعاتون برسونم که از لحاظ تاریخی فردا روزی است که در واقع نوح سامانی، ما بچه بودیم در باب این پادشاه سامانیان که درخشان ترین روزگار علم و معرفت روزگار این خاندان ایرانی بوده که در خراسان بودن، میگفتن نه تن بودن ز اهل سامان مشهور، هر یک به امارت خراسان مأمور، احمدی و اسماعیلی و نصری، دو نوح و دو عبدالملک و دو منصور. این آخرین نوح ها آمده است و در واقع هر شبت که در واقع کودتا کرده است و پدر خود رو به زندان انداخته و حکومت رو داده است دست بیگانگان که همون غزنویان باشن و آلوپتاکین در زمان همین آقا ریولت کرده و داستانش دراز هست. بنابراین یک نام بدی از خودش این نوح گذاشته است در تاریخ ایران. جناب آقای امیر مانبینی، نویسنده، شاعر و کنشگر سیاسی، از چهره‌های سرشناس جنبش چپ می باشند. نویسنده و شاعر جوانی که در دهه 50 دو بار به زندان افتاده و مانند بسیاری دیگر سرانجام به چریک‌های فدای خلق پیوسته و به یکی از اعضای رهبری سازمان فدایان خلق تبدیل گردید. همراه با انقلاب 57 از زندان آزاد شده و فعالیت سیاسی خیش را ادامه داد. وی مانند بسیاری دیگر مجبور به ترک اجباری کشور شد و بیش از دو دهه است که فعالیت خیش را در سوئد از طریق نوشتن و نقد گذشته و فعالیت‌های حقوق بشری و حفظ محیط زیست متمرکز نموده و همچنان به عنوان که یک پژوهشگر و کنشگر برجسته چپ در عرصه ملی و بین المللی فعال می باشن. درود می فرستم خدمت شما جناب مانبینی عزیز. درود بر شما آقای مشیری، در درود بر شنوندگان عزیز. مثلی که یک خطا و اشتباهی هم در ساعت و در واقع اینا شده بود. شما مدتی است که بیدار هستید، من از شما پوزش می خواهم که این اطلاعات در واقع دقیق به شما اعلام نشده است. آقای مانبینی، اجازه می فرمایید ما مستقیما وارد بحث بشویم و اون این که این همه امید مردم ما دوباره بستن به این کلید این آقای روحانی، با وجود این که سابقه این شخص معلوم بود، این در قلب تپنده فساد آخوندها یکی از اعضا اصلی بوده برای دراز مدتی، یک چیزهایی هم جدیدن در باب او کشف شده است که میگوین، و با اون شور و اون هیجان و این همه امید دل بستن و آمدن و روشنفکران پشتیبانی کردن. من امضاها دیدم توسط شخصیت‌های عرض کنم که مشهور مملکت که این آقا رو پشتیبانی بکنید، اما وضع در واقع اوضاع و احوال به طور کل به طور عمومی بدتر شده است که بهتر نشد. این داستان چه بوده به نظر شما؟ همون وضعیت خاتمی است داره تکرار میشه یا موضوع دیگری است قربان؟ ببینید، من خیلی خب انتظاراتی که بود، وعده‌ای که داده شد از طرفشون برخم وعده های خوبی بود و مردم هم با تایید برخی از این وعده ها و با امید این که این وعده ها برآورده بشه بهشون رای دادن. بله، اما در گام اول باید ببینیم که کلن وقتی که یک نماینده یک نامزد انتخاباتی برای نمایندگی مجلس و یا برای
رهبری دولت برای مقام رهبری دولت وعده میده، آیا این وعده ها میتوانن عملی بشن در حالی که کشور برای دو نوع حکومت هست، دو نوع قدرت هست و قدرت مفوق هم در دست ولایت فقیه هست، بدون تایید اون و بدون میل و تأمین منافع اومیش این کار رو کرد یا نه؟ تجربه ثابت میکنه که این با دشواری روبرو است. در واقع سد اصلی، مانع اصلی که هیچ نوع کاری جدی در راستای باز شدن فضای سیاسی و تأمین مسائل حقوق بشر صورت نمیگیره در گروه خود حکومت، رأس حکومت و ولایت فقیه است. اینه که فکر میکنم قبل از اینکه ما به تحلیل شعارهای آقای روحانی و عملکرد خودشون و دولتشون بپردازیم، باید این واقعیت تلخ رو متاسفانه یک بار برای همیشه به مردم ایران حل کنن که کردن، که ما با یک مانع روبرو هستیم که به نامزدهای انتخاباتی هم شاید اجازه بدن که وعده های برای جلب رأی و جلب رأی و داغ کردن تنور انتخابات بدن این وعده ها را، منتها اجرای این وعده ها فقط تا اون حدی ممکن هست که رأس حکومت یعنی قدرت اصلی در ایران با اون موافقت بکنه. و علی‌رغم وعده‌هایی که آقای روحانی در مورد مسائل داخلی، در مورد بهسازی فضای سیاسی داخلی دادند، از همون گام‌های نخست در واقع اقداماتی از سوی رأس حکومت صورت گرفت که نشون میده که چنین تغییراتی رو مورد تأیید رأس حکومت نیست و اونها حتی حاضر نشدن که یکی از چهره های محبوب خود امام خمینیش و رئیس جمهوری اسلامی یعنی آقای میرحسین موسوی را و همچنین آقای کروبی را حتی آزاد کنن، از هست در آورن. بنابراین مشکل ما کماکان برمیگرده به ولایت فقیه، به رأس قدرت، به آقای خامنه‌ای که بدون در واقع تکان دادن این وضعیت، تغییری در این وضعیت، همه تلاش ها را، حتی تلاش های که از سوی برخی نیروهای درون نظام صورت میگیرن، نیروهای حکومتی صورت میگیرن، را خونسا یا نیمه خونسا میکنن. خب آمدن آقای روحانی داره دو تا وجه بود از دید من، که یک بخشش وعده‌ای بود در مورد برخورد با سیاست خارجی، با سازی سیاست خارجی و تلاش برای حل مشکل بحران هسته‌ای و بهسازی مناسبات بین ایران و کشورهای غربی و در رأس همه آمریکا. این یکی از وعده ها و انتظارات بوده که ایشون دادن و ایجاد کردن. و وعده دومش برمیگشت به اوضاع داخلی. من شخصا چندان انتظاری نداشتم که در برخورد با وضعیت داخلی کار خاصی صورت بگیره. هر کس دیگری هم جای ایشون بیاد بازم همین مسئله است، یعنی بدون وارد آوردن فشار یا قانع کردن یا عقب راندن رأس حکومت و بدون توافق اون کاری در این زمینه صورت نمیگیره. اما در مورد سیاست خارجی در واقع قبلا رأس حکومت خودش به این نتیجه رسیده بود که باید کاری بکنه که این وضعیت رو تغییر بده و آرامش ایجاد بکنه و مسئله اتمی رو حل کنه.
و در اینجا بین دولت روحانی و حکومت آقای خامنه‌ای توافق وجود داشت و در بستر همین توافق هم ایشان آقای روحانی از حکومت تایید صلاحیت گرفتن که بیان. خب در این زمینه هم فکر میکنم که کارهای مثبتی انجام میدن. به هر حال کشور 70 میلیونی دچار معاصره اقتصادی شده، در شرایط سختی قرار داره، در شرایط بسیار سختی قرار داره و نمیشه حل مسئله رو موکول کرد به تامین دموکراسی و تغییر وضعیت. این مسئله روزمره مردم از کارخونه‌ها باید را بیفتن، بیکارها باید سر کار برن، جوانهایی که این همه جوانمان داریم اندان چه فارغ التحصیل میشن از مدارس تحصیلاتشون رو میخوان در خارج ادامه بدن یا در داخل، در همه با مشکلات رو برسن. اما تایید برخی از تلاش ها برای تغییر این وضعیت و سیاست خارجی یک چیز هست و وضعیتی که در داخل وجود داره بالکل وضعیت دیگری است. نه متاسفانه این دولت هم با سد سیمانی ولایت فقیه روبرو شد و با عدم توافق رأس حکومت برای بهسازی فضای سیاسی در کشور و برداشته شدن گام به سوی دموکراسی. و فکر میکنم از اولم تا حد زیادی این مسئله رو میشد حد زد که چه وضعیتی پیش میاد و اگر انتخاباتی در آینده در پیشم باشه و تغییر جدی در وضعیت نظام صورت نگرفته باشه، وعده هایی که داده میشه باید به عنوان وعده هایی برای جمع کردن رأی و برای گرم کردن بازار انتخابات تلقی بشه، مگر اینکه کسی که وعده میده در رابطه با شرایط داخلی میگن، در رابطه با دموکراسی میگن، روند دموکراسی در ایران میگن، کسی که وعده میده و مردم رو سعی میکنه امیدوار بکنه به یک تغییراتی در این شرایط سیاسی کشور، باید همزمان روشن کنه که قادر هست که نیروی لازم، قوای لازم رو برای رسیدن به هدفها تضمین کنه، تأمین کنه، یا نشون بده این نیرو رو با چه امکاناتی میخواد این کار رو بکنه. و اگر مردم نخوان که این امکانات نشون داده بشه، در واقع انسان میتونه گول وعده هایی رو بخوره که به هیچ وجه امکان عملی ندارن. خب بعد هم وقتی امکان عملی نداشتن، خیلی روشن ما گفته میشه که ما میخوایم ولی آنها نمیگذارند و این تکرار میشه توی پروسه مختلف انتخابی. ولی آنهایی که نمیخوان، نمیگذارن، این رأس حکومتی که نمیگذاره و دولت هایی که میان و میگوین که این رأس حکومت نمیگذاره، با این باید چگونه صحبت کرد و با این باید چگونه برخورد کرد؟ به اعتقاد من در میان نیروهایی که از طیف خود نیروهای جمهوری اسلامی هستن و خب تدریجا طی طول سالیان برخی حقایق را متوجه میشن و شروع میکنن تغییر روش و بر صورت میبینن یک کشوری رنج میکشه از این وضعیت، اونها هم مایل میشن با در سطح درک و برداشت و بینش و خودشون کاری برای این کشور بکنن، پا پیش میذارن که کارهای در همه محدوده انجام بدن. اونهایی که متوجه میشن که مانع اصلی برای عدم انجام این کارها در کجا هست، زبان انتقادی تونتری دارن، زبان انتقادی براتری دارن، حقایقی رو مطرح میکنن دیگه، با ابهامات ادبی حافظانه با این موضوع برخورد نمیکنن،
آدرس مشخصه که کی و در کجا این سد ایجاد میشه و اون قدرت را، یعنی رأس ولایت فقیه آقای خامنه‌ای را به ترتیب باید مخاطب قرار بدن، بعضا مخاطب قرار بدن و ما هم در اینجا در واقع از این ناتوانی یا ناکامی آقای دولت آقای روحانی در انجام وعده‌هاشون باز یک بار دیگه باید ببینیم که مانع اصلی در کجاست و ما تکلیفمون با اون مانع باید روشن بشه. آقای مهمونی، زنی که شما مشغول بودید به گفتار، بنده یاد یک مقالرته افتادم و از شما میخوام که این تضاد رو حل بکنید، چون نام موسوی رو بردید و آقای کروبی و بعد از اونها هم این اصطلاح رایج بود که ما نبایستی بگذاریم انتخابات مهندسی بشود و از سوی دیگر میگفتن ما بایستی راجع شویم به روزگار طلایی امام. آیا این امام مهندس کل این فساد و کل این دیکتاتوری نبوده؟ این چگونه استدلالی است و اون چگونه دورانی بوده است که طلایی بوده است و این همه جنایات که در روزگار او صورت گرفت و اون در واقع آدم کشترین آدم های رژیم خود همون آیت الله خمینی بوده و من تعجب میکنم و بعض هموطن ما خریدار این دروغ ها، در حالی که در واقع زمان زیادی نگذشته از روزگار خمینی، خاطره جنایات او کاملا زنده است. بنابراین وقتی که یک سیاستمداری مثل آقای موسوی یا آقای کروبی میگوید انتخابات نبایستی مهندسی بشود و این امکان باشد که ما برگردیم به روزگار طلایی امام، مقصودشون واقعا چیست؟ این چگونه سخنی است از نظر شما واقعا؟ بله، متاسفانه همین دیروز هم من خوندم که وقتی که فرزند آقای کروبی رفتم باشون ملاقات کردم، ایشون اشاره داشتن به اینکه بعد از امام تمام انتخابات مهندسی شده بوده و با دخالت حتی نیروهای انتظامی صورت گرفته و محکوم کردن این رو، ولی بعد از اینطور که فرزندشون گفتم بعد از حضرت امام. خوب، این من میتونم بگم برای یک فرد واقعا دموکرات و آزادی خواه و کسی که نمیخواد برای پیشبرد اهداف خودش از طریق استفاده از اتوریته خمینی به ترتیبی استفاده بکنه، این حرف فوق العاده سنگینه. بله، که برای اینکه اگر انتخابات رو بعد از خمینی مهندسی کردند، خود آقای خمینی تاریخ ایران رو مهندسی کرده. بله، قانون اساسی ایران رو مهندسی کرده، نظام سیاسی ایران رو مهندسی کرده، ولایت فقیه درست کرده، ولایت مطلقه فقیه درست کرده. انتخابات در زمان خمینی در این حدی که حتی امروز هست به هیچ وجه نبوده، برای اینکه ایشون فقط با یک اشاره مبهم خاصی که پدران روحانی ما در اینجور اشارات توهر دارند مشخص میکرد که چه کسی باید بیاد و بشه رئیس جمهور و بشه نخست وزیر و بشه مسئول نیروهای نظامی و انتظامی. ایشان تعیین کننده بودن و اولین حرف مهمی هم که در رابطه با نظام دادن این بوده که از وقتی وارد ایران شدن و اون سخنرانی معروفش کردن، گفتن که من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم. و این تو دهن زدن و دولت تعیین کردن، تو دهن زدن و سرنوشت کشور رو تعیین کردن، این تو تمام این پروسه ها کار ایشون بوده. بله، و ایشون در واقع ما در تاریخ معاصر ایران کسی مستبدتر از آقای خمینی ما نداشتیم. بله، همه آقای مصباحی عزیزی یا آقایانی که امروز
مصداق فکر عقب مونده و استبدادی هستن، هیچ کدام از اینها در قیاس با شخص آقای خمینی در واقع به اندازه ایشان فردی مستبد و فقط طرفدار ایده های خود نیستند. اینکه مقایسه میکنن، فرض میکنیم مقایسه وضعیت کنونی را با وضعیت آقای خمینی و اظهار دلتنگی میکنن برای اون وضعیت که در زمان امام بهتر بوده است، اون از سوی فعالین سیاسی است که موقعیت خود آنها در دوران آقای خمینی خوب بوده، اینها راضی بودن، اینها با کمک امام پست و مقام گرفتن، با کمک امام مسئولیت کشور رو به عهده گرفته بودن و در دوره که امام بود ایشان در مصدر کارها بودن و بعد از امام تغییر وضعیت صورت گرفته، فرض میکنیم یک کسی آمد یک کسی رفت و بازگشت اینا در واقع به نوعی بازگشت به دوره جوانی خودشون و به دوره رستگاری خودشون هست. بله بله، خیلی ممنونم جناب مومین. اجازه میفرمایید که یک بریک کوتاه بگیریم. سپهر گرامی در اتاق فرمان یک موسیقی کوتاه پخش بکنن و برمیگردیم خدمت. قربون شما. با درود به شما وطنان گرامی. رو چی شنیدید؟ رنگ ابو عطای مرحوم استاد درویش خان بود که میدونید دیگه تأثیرات فوق العاده داشتیم ما در موسیقی ایرانی. یکی از کاراش ساختن پیش درآمد بود که قبل از درویش خان نبود، یعنی نوازنده ایرانی بلافاصله وارد ردیف میشد. خب درود بفرستیم خدمت آقای مبینی. آقای مبینی، این مطلبی که فرمودید که راجع شدن به دوران طلایی امام در واقع یادآوری دوران قدرت خود این آقایون بوده، این خیلی تعبیر جالبی بود فرمودید. اجازه بدید یک سوال قدیمی رو من خدمت شما مطرح کنم که زمزمه هاش از روزگار در واقع میرزا تقی‌خان، امیر کبیر، امین الدوله، ناصرالدین شاه و این داستان غم‌انگیز دموکراسی در ایران هست. میخواستم ببینم اساسا نگاه شما به دموکراسی در خاورمیانه و دولت‌هایی که کشورهایی که سابقه دیکتاتوری چند هزار ساله دارن چگونه است و این در واقع فعالیت برای دموکراسی در ایران در چه مسیری است و به کجا خواهد رفت؟ نظر شما بر روی هم چگونه تحلیل میکند این داستان دموکراسی رو؟ من فکر میکنم که جامعه گذشته در خاورمیانه و به طور کلی شرق، جامعه سنتی در شرق، خب یک جامعه بوده که پرورش دهنده استبداد بود و دیکتاتوری و سرکوب. این جامعه در درون خودش دارای تعاون اجتماعی تا یه حدی بوده، سیستم هایی که مردم درست کرده بودن برای اینکه خودشون رو محفوظ کنن در مقابل قدرتمندان متجاوز، ولی رأس قدرت همیشه بیگانه بوده با قاعده ملت و کار خودش رو میکرد و هیچ رجوعی به مردم که هیچی، حتی به اشرافیت کشورها هم نداشتن. اما این جامعه سنتی که هزاران سال منشأ استبداد و دیکتاتوری و عقب ماندگی توی این منطقه ما بوده، الان در شرایط رفتنه، نمیتونه باقی بمونه. جامعه امروز ایران دیگه در واقع بخش سنتی منشأ عقب ماندگی و استبداد درش ذوب میشه. در کشور ایران، در کشوری که شمار دانشجویان زن از شمار دانشجویان مرد انقدر افزون شده که حکومت سعی میکنه ترمز کنه این رجوع خانم ها را برای تحصیل، در کشوری که میلیون ها دانش آموز و دانش آموخته داره، در کشوری که سطح
سواد و آموزش مردمش اکنون قابل مقایسه با به حد اروپا داره میرسه و در کشوری که این آموزش توسط این مردم در اساس با یک آموزش نوع مدرن همراه است، ظرفیت برای دموکراسی مدرن فراهم هست، ولی اون جامعه سنتی، بقایای اون جامعه و تفکر سنتی خودش رو به صورت یک گروه قش قبیله با تکیه بر برداشت معین خرافاتی از مذهب جمع کرده و متکیه بر زور و تحمیق هست. ولی من فکر نمی کنم این نیرو دیگه در کشور ما آینده چندانی داشته باشه، آخرین نفس هاشو داره می زنه، ولی این در رابطه با کل خاورمیانه نیست. وضعیت ایران با وضعیت فرض میکنه مصر قابل مقایسه بالکل نیست. فرض میکنیم در مصر یک حکومت سکولار وجود داشته ولی مردم نمیستن برن کنار دریا راحت شنا کنن. توده مردم نمیستن در مصر، یعنی توده مردم فشار میاره برای اجرای قوانین عقب مونده، تا اونجایی که من خودم تا مصر هم بودن دیدم. ولی در ایران با اینکه حکومتی هست که من میکنه، مردم برعکس سعی میکنن راه رو باز بکنن و وضعیت ایران خیلی وضعیتش که بهت خود من آینده روشنه ترسیم میکنه. منتها اگر ما بتونیم از این فاجعه ها عبور بکنیم، مسئله مبارزه برای دموکراسی در ایران یک چیز مهمی رو کم داره و اون برنامه است. به مقدار زیادی تأکید تکیه میشه روی انتخابات آزاد، ولی این انتخابات آزاد حلال همه مشکلات که نیست، برای اینکه با همه تربیت و آگاهی که یک ملتی میتونه پیدا کنه، در هر آن آنهایی که مسلط هستن در دستگاه های تبلیغ و ترویج و رسانه ها، اینها میتونن افکار عمومی رو گمراه کنن، به بیراها ببرن و در خدمت منافع خودشون هم در آورن در کوتاه مدت. بنابراین فقط ما نمیتونیم بگیم که همه خوشبختی یک جامعه در گروه این هست که اکثریت اجازه بده رای بده. به این ترتیب نیست دموکراسی، رای دادن اکثریت نیست، بلکه دموکراسی تأمین حقوق تمامی آحاد ملت از اکثریت تا اقلیت هست. دموکراسی برابر حقوقی مجموعی افراد کشور از زن و مرد با هر عقیده، با هر مذهب، در هر کجای کشور هست. خب وقتی که رای گیری میشه برای دموکراسی، قبل از هر چیز باید برنامه منشوری، موضوع قانون اساسی باشه که این حقوق را تأمین کنه و بعد این به رأی گذاشته بشه یا در چارچوب چنین قانونی رأی گیری بشه. خب وقتی که چنین چیزی هنوز نیست، شما میاد و میگه تحت نظارت استصوابی، تحت مقررات و حکومت موجود، تحت قانون اساسی جمهوری اسلامی که خیلی از بندهاش دموکراسی رو در واقع لغو میکنه، ما انتخابات آزاد میخوام. چنین انتخابات آزادی به هیچ وجه اولا نمیتونه آزاد باشه، دوم این که این انتخابات میگه که شما در چارچوب برنامه غیر دموکراتیک میتونید رأی بدید به سود دموکراسی. خب من انکار نمیکنم و همیشه هم خودم روی این حساب کردم که در همین محدوده بازی هم میشه گام های برداشت، میشه کارهای مثبتی کرد و باید این کارها هم کرد، ولی این کارها نمیتونه کامل، نمیتونه کافی باشه. کار اساسی اون هست که باید هر گونه محدودیتی در انتخاب یک دموکراسی راستین برداشته بشه. انتخابات باید آزاد باشه و معنای آزادی انتخابات یعنی تأمین حق مردم به انتخاب یک رژیم کاملا آزاد، یک وضعیت کاملا آزاد باشه. این مسئله اوله. مسئله دوم اینه که
توده مردم، توده رای دهندگان که نمیتونن پای صندوق رای نظام تعیین کنند یا سیستم تعیین کنند یا دموکراسی تعیین کنند، نه دانشش رو دارن و نه امکانش رو دارن، نه ممکنه. احزابی که پا پیش میذارن و دفاع میکنن از انتخابات آزاد، اینها باید روشن کنن اون دموکراسی روی کاغذ به صورت منشور، به صورت برنامه، و توی این قانون، توی این منشوری که تهیه میکنن تامین بشه حقوق همه، و در این چارچوب بخوام انتخابات آزاد بشه یا تلاش برای دموکراسی بشه. باز من تأکید میکنم تعریف دموکراسی بر این پایه که دموکراسی یعنی رأی اکثریت، دموکراسی یعنی اینکه اکثریت انتخاب بکنه، این خاصه در خاورمیانه یک تعریف خطرناک و غلطی هست. چون اگر اکثریت فقط و فقط بدون برنامه بخواد رأی بده، خب اکثریت میتونه که مخالف مذهبی خودش، مخالف عقیدتی و مخالف سیاسی خودش رو رأی بده که ساقط کنه، محدود کنه و از میدون به در بکنه. چه کسی از این حد دفاع میکنه؟ از حقوق اینها چه کسی دفاع میکنه؟ اون چیزی، اون کسی، اون نیرویی که از حقوق این اقلیت ها دفاع میکنه و از حقوق اکثریت هم دفاع کنه اسمش دموکراسیه. و آن چیزی که فقط و فقط در اختیار رأی اکثریت، اکثریتی که توسط قدرت های حاکم با رأیش بازی میشه، چیزی که فقط در اختیار این رأی بدون فکر هست، این دموکراسی ممکنه باشه، ممکنه نباشه، ممکنه ضد دموکراسی باشه. در کشور متمدنی بسیار تربیت شده مثل آلمان هم ما دیدیم این اکثریت چه کارهای صورت گرفته. بنابراین من یک برنامه دموکراسی میخوام. اساس این برنامه از کجاست؟ اساس این برنامه اینه که دستگاه دین و دین باید وظیفه خودش رو انجام بده. دین محترم هست، خدا پدیده ایست که توی قلب خیلی از انسانها هست و محترم هست. در خیلی جاها انسانهایی که باور دارن به خدا میتونن منشأ کارهای نیکی باشن، و در گذشته هم اینجوری بود، یک کسی که اعتقاد داشت به خدا انتظار میرفت که اون کارهای بد کمتری انجام بده، یعنی یک فکر ناظری داشت. توده مردم در گذشته به این شاید نیاز داشتن و اکنونم دارن. این یک مسئله است، محترم هست جاش، اعتقاد مردم هست و شاید اصلا برای جامعه بشری مفید باشی چنین چیزی، ما در این مورد بحث نداریم. اما این باور، باور به دین و دین مداری، امر دین هست. دین رو نباید با سیاست مخلوط کرد، مسجد رو نباید با دفترهای حزبی مخلوط کرد، مؤمنین رو نباید به سرباز جنگی من تبدیل کرد. دین جای خود رو داره، سیاست و دولت جای خود رو. تمام عصر نوین تحولاتی که اروپا انجام داده و منجر به پیشرفت اروپا شده، در پیش هر چیز و بیش از هر چیز، ناشی از جدا کردن کار دین با کار سیاست و دولته. آقای مومنی، من اینجا یک اجازه بدید معترضه یک مطلب خدمتتون عرض کنم، و اون این که مسیحیت در بطن تعلیمات ادعای سیاست ندارد. آیین بودا و هندویزم، اینها هیچ کدام در واقع وقتی به ادبیاتشون نگاه کنید، اینها من می کند. آیین هندو در واقع رهبران دین هندو رو از وارد شدن به کار سیاست من می کند، همچنین بودایی. اما اسلام اساس کارش با سیاست شروع شده، یعنی بنیانگذار اسلام یک شخصیت سیاسی و حزبی بوده که لشکرکشی می کرده، مخالفین رو از بین می برده، و در واقع کارش از روز، در واقع نه از روز نخست، از زمان هجرت به مکه مدینه، تعلیمات اسلام مبتنی شده است بر کار سیاسی و اعمال سیاسی، نامه های سیاسی، مانور های سیاسی که بعض اوقات توأم با جنگ هست. بنابراین این آخوندها مدعی هستند که اساسا اسلام دین ما، دیانت ما این سیاست ما، سیاست ما این دیانت ماست.
این مشکل رو ما داریم آقای مومنی، این تفاوت رو ما داریم، یعنی بین اسلام و مسیحیت و آیین‌های هندی و چینی و اینها این تفاوت هست، کار قدر مشکل تر هست. ببخشید این رو خواستم به عنوان یک نکته عرض کرده باشم. بفرمایید. از یک جهت درسته، این حرف شما میزه از یک جهت درسته، من توی یک مقاله نوشتم که چرا در کشورهای اسلامی بنیادگرایی این همه شدید هست و به این شکله، یعنی به این شکل سیستماتیک، جوری که بنیادگرایی ایران اسلامی فهم کنن که برنامه سیاسی کاملی دارن. بله. چند نکته رو مطرح کردم، یکی هم نکته که شما فرمودید که کلن اسلام دینیست که از آغاز با سیاست و حکومت گره خورده و در واقع پس از حضرت محمد بقیه رهبران اسلام به مدت زیادی خب در رأس قدرت بودن. این سبب شده که اسلام بیشتر از سایر ادیان دارای قوانین و مقررات و پیشبینی‌های متعددی در مورد امور اجتماعی باشه، امور اصلا دولت مداری. بله. اسلام در مورد دولت مداری خیلی خیلی دستورات و قوانین داره. شما حساب بکنید که فرض میکنید بنده در سوئد هستم، اینجا مالیات غیر مستقیم رو میگن مومس، مالیات مستقیم رو میگن سکات، و این سکات مومس حضرتش از زمان زکات و خمس گرفته شده. بله. و همینجوری هم هست، همون 25% و 20% که هست، یعنی قوانین در اونجا بوده که در زمان خودش حتی مفید و مثبت بودن. این یک بخشه. بنابراین اسلام دوره توسط حکومتگران در واقع سازمان پیدا کرد، داره قوانین و مقررات زیاد و حکومتی هست. مسئله اول. مسئله دوم اینه که اسلام آخرین دینه، یعنی جدیدترین دین هست و فاصله زمانش تا امروز کمتر از سایر ادیانه. این دوم. سومی که اگر ما به لحاظ نگرش نگاه بکنیم خیلی چیزهاش منطقی تر از سایر ادیان هست، یعنی راحت‌تر میشه فهمید که این انطباق داره، بخشش با فرض میکنیم منطقی که فلسفه به کار میبره، اینکه خب مثلا حلول رو قبول نداره و خیلی از اینجور چیزا. این یک بخشه. بنابراین یک دینی که داره قوانین دولتی و اقتصادی هست، با حکومت آشنا بوده و آخرین دین هست. مسئله دیگه اینه که فاصله بین مردم و مسلمان فرض میکنیم در خاورمیانه با دین خودشون به لحاظ فکری و به لحاظ فرهنگی به نسبت دانششون کمتر از پیروان سایر ادیان نسبت به دین خودشون هست. این در واقع بخشی از مردم مسلمان از تو همون دوران زندگی میکنند. بله. مثل این افغانستان رو شما در نظر بگیرید، بوکو حرام رو در نظر بگیرید، اصلا اون موقع من فکر میکنم که مجاهدین اسلام مثلا این بوکو حرام و این دار رسته رو بانوان وحشی بهشون نگاه میکردن. اینا حتی از اون دوران هم عقب مونده ترن. این مثلا سبب بشه که در واقع برخی از قوانین مقررات اون دوره برای برخی از گروه های اجتماعی عقب مانده این دوره اصلا مثل قوانین و مقررات روز هم کافی هم قانع کننده هستن، و این سبب جوشیده شدن این افراد عقب مونده جامعه سنتی هست با اون تعالیمی که در یک زمان برای یک دوره بخششون کارایی داشت و حتی خوب هم بوده. این یه مشکله. اما مسئله دیگه اینه که کلن بحث دین رو ما وقتی که انجام میدیم این هست که دین یک چیزیست که مردم انتخاب کردن یا مردم دارن یا مردم اصلا با اون به دنیا میان. حالا چه اسلام باشه، چه مسیحیت، چه بودایی، کسی که نمیتونه این دین مردم رو ازشون بگیری به این شکل. بله. بیدین شدن مردم یا تغییر دین مردم این امریست مربوط به خودشون اگه بخواند. بله. اگر بخوان اون کارو بکنه. بنابراین سیاست مدار و سیاست کرد هیچ را نباید بره و تبلیغ علیه دین مردم خودش بکنه به عنوان بهترین دین دنیا. من
بنابراین اگر یه همچین فکری در دنیا در واقع خب پیش بره، این منجر به نفرت از خود این مردم میشه، منجر به سرکوب شدن خود این مردم میشه، این خطرناکه. بنابراین اسلام هم به عنوان یک دین جاش محترم هست، بودایی هم محترم هست. همه جا هم بگم تمام این ادیان در یه شرایطی بستگی به اینکه کی راویشون هست و کی منجرشون هست منشه بسیار جنایت بودن. آقای مبین گرامی، بحث به جای خوبی رسید، ولی متاسفانه وقت ما دو دقیقه است که ما از وقت قانونیمون گذشتیم. از شما بسیار بسیار سپاسگزارم دوست عزیز و امیدوارم که مجدد خدمت شما باشیم و این بحث رو ادامه بدهیم. ممنون از شما، سپاسگزارم چون از شنوندگان عزیز و امیدوارم که به حال ما هم راهمون را به سوی جامعه مدرن و دموکراتیکی باز بکنیم و همه مردم ایران بتونن کنار هم یک زندگی پر از آرامش و پیشرفت و سعادت بارید. درود بر شما، زنده باشین، موفق باشین. آقای مبینی، دوستان گرامی، هموطنان عزیز، صحبت میکردیم آقای مبینی در باب مسائل ایران. بسیار سپاسگزارم از شما که توجه فرمودید، بسیار سپاسگزارم از سپر در اتاق فرمان و کامران عزیزم و همه شما هموطنان گرامی سرتاسر گیتی. تا برنامه دیگر، درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی، دور باد استبداد از هر نوع و هر جنس و هر شکل و هر فرم، نعلینی، پوتینی، عرض میکنم و غیره. تا برنامه دیگر، درود بر شما.